سلام دوستان، امیدوارم حالتون عالی باشه. من مرتضی فتویی هستم و امروز میخوایم بریم سراغ یکی از مهمترین رازهای موفقیت که شاید اسمش رو شنیده باشید اما کمتر کسی به عمقش پی برده. اصل ذهن برتر یا مستر مایند. ناپلیون هیل معتقده که هیچ کس به تنهایی نمیتونه به موفقیت‌های بزرگ برسه. اون میگه اگر میخوای قد بکشی باید از فکر و تجربه بقیه هم استفاده کنی. توی این ویدیو که جلسه دوم آموزشی ناپلیون هیل هست قراره یاد بگیریم چطوری با اتحاد با بقیه راه 100 ساله رو توی 1 سال بریم. بخش اول از صحبت‌های جناب ناپلیون هیل رو توی این قسمت بشنویم. حالا به دومین اصل از 13 اصلی میرسیم که به شاه کلید منتهی میشه و با اون میتونیم در رو برای دستیابی به هدف اصلی و قطعی خود توی زندگی باز کنیم. این اصل موفقیت اصل مغز متفکر نامیده میشه. میخوام ماهیت اصل مغز متفکر رو درک کنید، چون قبل از اینکه بتونید شاه کلید رو در اختیار بگیرید باید از اون استفاده کنید. تعریف قابل فهم مغز متفکر اینه: مغز متفکر شامل 2 یا چند نفره که در هماهنگی کامل برای دستیابی به یک هدف مشخص کار میکنن. حالا در اینجا چند تا واقعیت جالب در مورد مغز متفکر اومده که به شما ایده‌ای از اهمیت و ضرورت پذیرش این اصل و استفاده از اون در دستیابی به موفقیت در شغل انتخابیتون میده. اول از همه این اصلی هست که از طریق اون میتونید از آموزش، تجربه، نفوذ و شاید سرمایه دیگران در اجرای برنامه‌های خودتون تو زندگی استفاده کنید. این اصلی هست که از طریق اون میتونید در طول 1 سال به دستاوردهای خیلی بزرگی برسید، در صورتی که بدون اون در طول کل عمرتون هم نمیتونید به اون دستاوردها برسید. و من از دانشجویان آگاه کتاب مقدس شنیدم که میگفتن اولین کاربرد شناخته شده مغز متفکر همونی بود که بین عیسی ناصری و 12 شاگردش وجود داشت. از یک حقیقت کاملا مطمئنم: وقتی شما یک اتحاد واقعی مغز متفکر با دیگران تشکیل میدید و با اونها تو هماهنگی کامل کار میکنید، میتونید آزادانه از نیروهای معنوی درون خودتون در اجرای برنامه و خواسته هاتون استفاده کنید. من همچنین میدونم که اصل مغز متفکر میتونه شما رو در برابر شکست کاملا محافظت کنه، مشروط بر این که هدف شما همیشه این باشه که استفاده از این اصل برای همه کسایی که به اونها تاثیر میذارید مفید باشه. زمان سازماندهی علم موفقیت توی تحقیقاتم تقریبا با هر مرد موفق بزرگی که توی این کشور توی 50 سال گذشته تولید کرده همکاری داشتم و میتونم به شما قاطعانه بگم که موفقیت اونها عمدتاً به دلیل دانش و کاربرد اصل مغز متفکر بوده. همچنین میخوام توجه شما رو به این واقعیت جلب کنم که شیوه زندگی عالی آمریکایی ما و سیستم بی‌نظیر تجارت آزاد ما بر اساس اصل مغز متفکر ساخته شده. بزرگترین سندی که تا الان توسط ذهن انسان تصور شده نمونه کامل از اصل مغز متفکر در عمل هستش. این اعلامیه استقلال هست و بهترین گواه اهمیت حفظ هماهنگی کامل در یک اتحاد بزرگ رو میشه در این واقعیت پیدا کرد که 56 مردی که اعلامیه استقلال رو امضا کردن کاملا میدونستن که ممکنه این اعلامیه یا به مجوز آزادی برای تمام بشریت تبدیل بشه یا حکم اعدامی که باعث اعدام هر یک از امضا کننده ها بشه. حالا بیاید ببینیم که اصل متفکرانه چگونه برای افرادی که همه ما میشناسیم موفقیت رو به ارمغان آورده. اول به زمانی فکر کنید که کیت اسمیت کار خودش رو به عنوان یک خواننده آغاز کرد. اون حتی برای کسب درآمد کافی از خوانندگی برای پرداخت هزینه‌های زندگی خودش مشکل داشت و اگر این اصل رو کشف نمی‌کرد و به کار نمی‌برد هیچ وقت نمیتونست از خوانندگی خودش درآمد کسب کنه. چون اون با تد کالینز این اتحاد رو تشکیل داد که به اون کلید اصلی موفقیت رو داد. و طبق گزارش که توی ریدر دایجست دیدم کیت اسمیت بیش از 30 میلیون دلار درآمد داشته و هنوز توی رده‌های بالای درآمد قرار داره. من به یاد دارم زمانی که ادگار برگن و اون تیکه چوب کوچیک بامزه که به چارلی مکارتی معروف بود هر جایی که میتونستن بازی میکردن و من فکر میکردم تنها چیزی که در ازای اون خدمتشون دریافت میکنن یه وعده غذایی بود. اما ادگار برگن مرد باهوشی توی زمینه سرگرمی هستش. بنابراین اون یه اتحاد متفکر تشکیل داد که اون و چارلی رو از طریق رادیو و تلویزیون به میلیون ها نفر معرفی کرد و گمان میکنم که اون دیگه نگران پول نیستش.
خب همونطور که متوجه شدید جناب ناپلیون هیل یه مثال جالب زد. گفت حتی عیسی ناصری و 12 شاگردش هم از همین سیستم استفاده کردن. یعنی چی؟ یعنی حتی بزرگترین آدم‌های تاریخ هم یه تیم همفکر دور خودشون داشتن. نکته طلایی اینه که لازم نیست تو همه چیز رو بلد باشی. تو فقط کافیه آدم‌های درست رو پیدا کنی و باهاشون هماهنگ بشی. هماهنگی یعنی چی؟ یعنی نفع دو طرفه. حالا در ادامه جناب ناپلیون هیل چند تا مثال واقعی از آدمایی مثل هنری فورد میزنه که چطوری از صفر به همه چی رسیدن. و ممکنه تعجب کنید وقتی به شما بگم امپراتوری بزرگ صنعتی فورد با تشکیل یک اتحاد متفکر بین هنری فورد و همسرش شروع شد. در ابتدای کارش هنری فورد خجالتی و بدون اعتماد به نفس بود. این خانم فورد بود که هنری فورد رو با ایمان و شجاعت برای پیشبرد کمال کالسکی بدون اسبش الهام داد. گرچه اقوام و همسایه‌اش عموماً سعی می‌کردن اون رو از تلف کردن وقتش با این وسیله نقلیه منصرف کنن. 4. فدراسیون ایالت‌ها. همونطور که ایالات متحده آمریکا ثروتمندترین و قدرتمندترین ملتی هستش که تمدن تاکنون به خودش دیده و راز قدرت و ثروت ما در شکل حکومت ما هستش که از طریق اون همه ایالت‌های ما با روحیه هماهنگ و مبتنی بر اصل تدبیر از طریق یک دولت فدرال مرکزی مستقر در واشنگتن عمل میکنه. و حالا سخنی با شما. اگر برای حقوق یا دستمزد کار میکنی، فرصت فوق‌العاده‌ای داری تا با تشکیل یک اتحاد تدبیر با همکارای خودت از جمله مدیریت خودت رو به درآمد بالاتر و موقعیتی مسئولانه‌تر ارتقا بدی. توی صحبت‌های بعدیم دستورالعمل‌های بیشتری در مورد نحوه اعمال اصول تدبیر به شما میگم تا درآمد خودتون رو افزایش بدید و با همکاری کامل خودتون رو به موقعیت بالاتری ارتقا بدید. بله درسته. من به شما نشون میدم که چطور برچسب قیمت خودتون رو بنویسید، دستمزد خودتون رو تعیین کنید، ساعتهای کاری خودتون رو تعیین کنید و به خودتون استقلال مالی بدید. اما در حال حاضر میخوام قبل از جلسه بعدی 3 تا کار انجام بدیم. اول، قطعا تصمیم بگیرید که میخواید در طول 3 سال آینده کجا باشید و چه کاری انجام بدید. دوم، تصمیم بگیرید که چقدر میخواید پول در بیارید و برای کسب اون چه کاری میخواید انجام بدید. و سوم، با حداقل 1 نفر از خانواده نزدیک خودتون و حداقل 1 نفر از کسایی که خدمات خودتون رو به اون میفروشید یه اتحاد متفکر تشکیل بدید. با برداشتن این 3 قدم راه زیادی رو برای تصاحب کلید اصلی موفقیت طی میکنید. چیزی به نام بی‌ارزشی وجود نداره. همه چیز از جمله موفقیت شخصی شما قیمتی داره که باید پرداخت بشه و تنها قیمتی که از شما خواسته میشه برای زمان حال بپردازی تلاش لازم برای انجام 3 کار ساده‌ای که من پیشنهاد دادم. حالا قبل از اینکه شروع به برداشتن 3 قدمی که من پیشنهاد دادم کنی، یه واقعیت مهم وجود داره که میخوام به خاطر داشته باشی و اون اینه: نگرش ذهنی خودت رو کنترل کن و با هر کسی که با او ارتباط نزدیکی داری دوستانه و موافق باش. اگر در عوض انتظار همکاری دوستانه دارید، بی‌تفاوتی نمیتونه برای شما یه اتحاد متفکر ایجاد کنه. یه نگرش ذهنی منفی چیزی جز شکست برای شما نداره. به یاد داشته باشید که همیشه به دلیل اون نگرش ذهنی خودتونه که با دیگران مرتبط میشید یا در جایی که هستید الان هستید. و همچنین به یاد داشته باشید که نگرش ذهنی شما تنها چیزی هست که به اون کنترل کامل دارید. موفقیت چیزیه که باید برنامه ریزی بشه و موفقیت چیزیه که باید از قبل به دست بیارید. درسته چیزی به نام شانس وجود داره، اما فقط به یاد داشته باشید که شانس چیزیه که میتونید برای خودتون ایجاد کنید اگه قوانین رو بدونید و همونطور که من به شما میدم از اون پیروی کنید. همچنین به یاد داشته باشید که موفقیت در سطوح بالاتر چیزیه که فقط با همراهی دیگران با شما میتونید به اون دست پیدا کنید. و بهترین تعریف موفقیت که من میدونم اینه: موفقیت دانشی است که با اون میتونید هر آن چیزی که از زندگی میخواید بدون نقض حقوق دیگران و با کمک به دیگران برای دستیابی به اون به دست بیارید. فرمول شناخته شده‌ای برای دستیابی به موفقیت وجود داره و به اندازه قوانین ریاضیات یا اصول علم قطعی و یقینی هست. هدف من از این جلسه اینه که اون فرمول رو به زبان ساده به شما ارائه بدم که بتونید اون رو بفهمید و به کار ببرید. اما من هرگز نمیتونم چیزی رو که برای اون آماده نیستید به شما بدم.
اگه آماده پیشرفت به سطوح بالاتر موفقیت هستید، با تمایل خودتون برای پیروی از دستورالعمل‌های ساده‌ای که در ادامه به شما میدم این واقعیت رو تشخیص میدید. این چیزی که موفقیت نامیده میشه چیز بسیار عمیق و جالبی هست، چون که مرز بین موفقیت و شکست اونقدر باریکه که اغلب تشخیص این که یکی از کجا تموم میشه و دیگری کجا شروع میشه خیلی دشواره. برای مثال در ارتباط من با مرحوم هنری فورد متوجه شدم که هزاران نفر برای او کار میکرد که تحصیلات بسیار بیشتری نسبت به او داشتند، شخصیت‌های جذابتری داشتند، توانایی‌های بیشتر در دوستیابی و شانس بسیار بهتری برای موفقیت نسبت به آقای فورد داشتند. اما آقای فورد یه ویژگی ساده داشت که دیگران که برای او کار میکردن نداشتن. همون ویژگی رو من تو جلسه‌های آینده به شما به وضوح میگم. اما الان علاقه دارم بدونم که آیا میتونید این ویژگی ساده که هنری فورد داشت رو به من بگید که اون رو به بزرگترین صنعتگری که این ملت تا به حال به خودش دیده تبدیل کرده؟ در جلسه بعدی توضیحاتی در مورد ویژگی موفقیتی که به هنری فورد کمک کرد تا نفوذ خودش رو در سراسر جهان گسترش بده و خودش رو ثروتمندتر از کروز کنه، با وجود این واقعیت که او فقط تحصیلات مدرسه معمولی ناچیزی داشت، به شما خواهم داد. تا اون موقع لطفاً شاد باشید. باشه؟ و فقط به یاد داشته باشید که تنها محدودیت واقعی شما محدودیتی هست که میپذیرید و در خودتون ایجاد میکنید. دوستای خوبم، همونطور که شنیدید هنری فورد که دنیا رو تکون داد، اولش یه آدم معمولی و خجالتی بود که همه مسخرش میکردن، اما اون یه ذهن برتر با همسرش ساخت و جلو رفت. حالا جناب ناپلیون هیل برای ما 3 تا تمرین گذاشت تا جلسه بعد. 1. دقیقاً بنویس 3 سال دیگه کجایی و چی کار میکنی. 2. بنویس چقدر پول میخوای و قراره در ازاش چه خدمتی بدی. 3. همین الان یه اتحاد ذهن برتر حداقل با 1 نفر از خانواده یا همکارا تشکیل بده. یادتون نره موفقیت الکی به دست نمیاد، باید قیمتش رو پرداخت کرد. قیمت الان شما فقط انجام همین 3 تا کاره. راستی به نظر شما ویژگی ساده‌ای که هنری فورد داشت و بقیه نداشتن چی بود؟ از این که با ما همراه هستید ممنونم. به امید موفقیت روزافزون شما. خدا نگهدار.